سلام بچه ها، وقتتون بخیر. با جلسه سوم کلاس ریاضی در خدمتتون هستیم. این جلسه ما میخوایم دو مطلب رو خدمتتون بگیم. مطلب که براتون اول انتخاب کردم تو بحث تجزیه هست و مطلب دوم حضورتون عرض کنم تو بحث مربوط به بست دو جمله‌ای نیوتن یا همون مثلث خیام. میخوایم در این دو مورد با هم دیگه بحث داشته باشیم و نکاتی رو خدمتتون بگیم. خب دوستان همه آماده هستن؟ یه اعلام بفرمایید ببینیم همه آماده تو کلاس هستن؟ سلام، خسته نباشید. شما همینطور؟ خب خب من بحث رو شروع میکنم. دو نفر از دوستان اعلام حضور کردن در کلاس و ما بحث رو دیگه حالا شروع میکنیم به وقت کلاس هم گرفته نشه. خب بحث اولی که میخوام خدمتون امروز بگم در مورد بحث تجزیه هستش. خب این مدل سوالات رو تو تست کنکور چطوری حل کنیم؟ اگه یادتون باشه ما جلسه قبل روی این بحث روی حالت درجه یکش با هم بحث کردیم، درسته؟ خاطرتون هست دوستانی که سر کلاس بودن یا خیر؟ بسیار خوب. اگه یادتون باشه من روی حالت درجه یکش با شما بحث کردم، حالا میخوایم روی حالتهای دیگرش هم با هم دیگه بحث کنیم. خب برای این کار حضورتون عرض کنم که میایم سراغ این تست مربوط به تجزیه. بچه توی صفحه حضورتون عرض کنم 9 جزوتون هم هستش. خب سوال رو ببینید دوستان. سوال اینه، میگه در تجزیه عبارت x3 به اضافه 2x3 منهای x منهای 2 کدام عامل وجود نداره؟ خب به گزینه ها که نگاه میکنم دو تا گزینه درجه یکه، دو تا گزینه درجه دوه. اگر چهار تا گزینه درجه یک بودن شیوه کار چی بود؟ می اومدیم هر کدوم از این گزینه ها رو، هر کدوم از این عامل ها رو مساوی با صفر قرار میدادیم، جوابش رو میذاشتیم توی عبارت. اگر اون ریشه اون عاملمون کل عبارت رو صفر میکرد میگفتیم عامل تجزیه است، وگرنه عامل تجزیه نیست. خب مشکلی که الان اینجا داریم چیه؟ مشکل اینه که دو تا گزینه‌مون درجه دو هست. چطور در این مورد حضورتون عرض کنم تستای مدلی رو حل کنیم؟ خب اینجا بچه ها پیشنهاد من اینه که چون چهار جمله‌ای به شما داده، بیاین دو تا جفت جمله رو با هم بگیرید، از روش مرتب کردن و فاکتورگیری مسئله رو پیگیری کنیم. خب من تو یک صفحه دیگه میام این تجزیهش رو براتون انجام میدم، بعد میریم سراغ حضورتون عرض کنم ادامه کار. خب ببینید x4 به اضافه 2x3 منهای x منهای 2. خب دوستان ببینن تجزیهشو چطور انجام میدیم. x4 به علاوه x3 x4 به علاوه 2x3 منهای x منهای 2 بود. من اینجا اینو درستش کنم براتون. خب x4 به علاوه 2x3 منهای x
منهای دو. میخوایم اینو تجزیه کنیم بچه. میایم چون چهار تا جمله هست میتونید این سبک تجزیه رو انجام بدید، یعنی دو تا جمله رو با هم بگیرید، اون دو تا جمله رو با هم بگیرید که بتونید نهایتاً یه عامل فاکتور توش پیدا کنید. خب من از این x4 به اضافه 2x3 میتونم از x3 فاکتور بگیرم که از اولی میمونه x، از دومی میمونه 2، و بعد از این عبارت بعدی از یک منفی فاکتور بگیرم که میشه منفی پرانتز x به اضافه 2. خب تو این روش تجزیه اگه درست تجزیه کرده باشین باید حتما تو مرحله بعد یه عامل فاکتوری براش پیدا بشه. خب اگر دقت کنید الان x به اضافه 2 عامل فاکتوری هست که پیدا شده، میایم از این عامل فاکتور تجزیه میگیریم، فاکتور میگیریم ببخشید. خب x به اضافه 2 از اولی میمونه x به توان 3، از دومی میمونه منفی 1. خب حالا اگر دقت کنید رسیدیم به مرحله بعدی تجزیه. مرحله بعدی تجزیه چیه؟ x 3 منهای 1 یک دو جمله ای هست که دو جملهش توانی از 3 میشه نوشت. خب x 3 خودش توانی از 3، 1 رو هم که میشه نوشت 1 به توان 3. میشه با استفاده از اعتاد چاق و لاغر اینو چیکار کرد؟ تجزیه کرد. خب پس با این حساب x به اضافه 2 خودش پرانتز بعدی بچه این جمله لاغر رو می‌نویسیم که x منهای 1 هست و پرانتز بعدی خب قسمت چاق داستان هست. خب میشه مربع جمله اول x2 حاصل ضرب دو جمله مثبت x و مربع جمله دوم که میشه مثبت 1. خب اگر دقت کنید الان این چهار جمله تجزیه شد. حالا بریم سراغ تست. گفته بود کدام عامل تو تجزیه نیست. خب اگر دقت کرده باشین اون رو و خوب نگاه کرده باشین به تست، ببینید برگردم به حالت تست، x منهای 1 تو تجزیه بود، x به علاوه 2 تو تجزیه بود، x منهای 1 تو تجزیه بود، درسته؟ x به علاوه 2 تو تجزیه بود، x2 به علاوه x به علاوه 1 هم تو تجزیه بود، اما x2 منهای x به علاوه 1 تو تجزیه قرار نداره، پس پاسخ گزینه 1 میباشد. خب این در مورد حالتی که عامل درجه دو داشتیم. خب اینو همه کامل متوجه شدن؟ دیگه اعلامی بکنید الان کامل اینو متوجه شدین چطور شد؟ من برگردم البته تو اون صفحه یک بار دیگه بگم تجزیهش همه متوجه شدن؟ چه اتفاقی افتاد؟ بسیار خوب. خب پس یکی از راه‌های که شما بتونید بچه‌ها خب این مسئله رو حل کنید تجزیه تو چهار جمله‌ای هم معمولاً به شما میدن، یکی از بهترین راه‌های تجزیه اینه که جفت جفت جملات رو با هم بگیرید، اون جملاتی رو با هم بگیرید که بشه توش عامل فاکتوری پیدا کرد. پس این هم در مورد این مدل تست‌ها. خب بریم سراغ قسمت بعد بچه‌ها. خب یک نکته دیگه که بچه‌ها تو داستانای مربوط به عبارت‌های درجه دو و تجزیه هست این که ما بتونیم با استفاده از اتحاد دو چاق که قبلا جلسه قبل گفتیم بتونیم خب تجزیه رو انجام بدیم. به این تست نگاه کنید، گفته در تجزیه x8 به اضافه x4 به اضافه 1 کدام عامل وجود نداره. خب نگاه بکنید یک سه جمله ای داریم. شرایط اتحاد دو چاق چی بود برای تجزیه بچه‌ها؟ باید حتما سه جمله ای داشته باشیم. خب اینجا سه جمله داریم، یکیش x8، یکی x4 هست و یکی مثبت 1. خب این سه جمله ای که داریم باید چه داستانی توش برقرار باشه؟ اولا اینکه حتما باید هر سه جمله مربع کامل و مثبت باشه. خب x8، x4 و یک مربع کامل هم میدونید دیگه هر توان زوجی میشه مربع کامل. خب حالا نکته دوم چی که بشه با استفاده از اتحاد دو چاق اینو تجزیه کرد اینه که اگه من از دو تا جملهش جذر بگیرم، گویا کنید جذر x8 میشه x4 و برای جذر گرفتن هم کافیه توان نصف کنید، جذر یک هم میشه یک. حالا اگر x4 رو در یک ضرب کنم دوستان
دقیقاً چی به دست میاد؟ x4 رو ضرب در 1 کنم جمله وسط به دست میاد. پس شرایط اعتاد دو چاق برقراره. پس برای اینکه بتونیم یک سه جمله ای رو با اعتاد دو چاق تجزیه کنیم یادتون باشه. یک، باید حتما سه جمله ای باشه، هر سه جمله مثبت و مربع کامل باشن. دو، جذر دو تا جملهش رو که بگیریم حاصل ضرب جذر دو تا جملهش بشه جمله بعدی. خب جذر x8 x4 جذر 1 ضربش میشه این وسطی. خب حالا خیلی راحت میتونید اینو با اعتاد دو چاق تجزیه کنید. چطور؟ دو تا پرانتز باز میکنید دوستان، جذر تک تک این جملات رو تو پرانتز اول بنویسید. جذر x8 میشه x4، جذر x4 میشه x2 و جذر 1 میشه 1. در ادامه چی میشه؟ در ادامه همین سه تا جمله رو بنویسید اما علامت جمله وسطت رو منفی بنویسید. پس میشه x4 منهای x2 به علاوه 1. خب حالا بازم میشه این تجزیه رو ادامه داد؟ بله. چطور؟ شما میتونید این تجزیه رو ادامه بدهید. چرا؟ چون x4 به اضافه x2 به اضافه 1 باز خودش اعتاد دو چاق هست. ببینید تجزیهش هم اینطور کنید، جذر x4 x2 میشه و جذر 1 هم 1 میشه و دقیقا ضرب این دوتا این وسط قرار داره. پس میشه x4 به اضافه x2 به اضافه 1 دوباره اعتاد دو چاق زد. خب چطور این کار رو انجام میدیم؟ میاییم یه پرانتز باز میکنیم دوستان، جذر هر کدوم از این جملات رو می‌نویسیم که میشه x2 به اضافه x به اضافه 1 و دوباره همین جملات رو می‌نویسیم اما به جای x مثبت x منفی x می‌ذاریم. خب این x4 به اضافه x2 به اضافه 1 دوباره اعتاد دو چاق تجزیه شد اما آخری دوستان خودش نوشته میشه دیگه، با اعتاد دو چاق تجزیه نمیشه. دلیلش هم اینه که جمله وسطش منفی، باید هر سه جمله مثبت باشه. من الان تجزیه‌ام کامل شده، حالا میرم سراغ تستا ببینم کدوم گزینه تو عامل تو تجزیه وجود نداره. خب ببینید دوستان خیلی راحت، گزینه x2 به علاوه x به علاوه 1 خب تو گزینه 4 وجود داره، پس این جزء عامل‌های تجزیه، اما ما دنبال می‌گردیم عامل تجزیه نباشه، پس این 4 رد میشه. خب ببینید یادتون باشه هر وقت یک عبارتی عامل تجزیه بود قرینه اون عامل هم عامل تجزیه است. مثلا اگر 2x به اضافه 1 عامل تجزیه باشه قرینش یعنی منهای 2x منهای 1 میشه عامل تجزیه گرفت. خب نگاه بکنید الان گزینه 3 هم بچه‌ها رد میشه. چرا؟ شما اگر نگاه کنید از گزینه 3 از یک منفیش فاکتور بگیرید دوستان میشه چی؟ میشه پرانتز x2 منهای x به اضافه 1. خب x2 منهای x به اضافه 1 هم که تو عامل‌های تجزیه هست، پس گزینه 3 هم رد میشه. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه عامل تجزیه هستش، قرینه عامل تجزیه هم جز عامل تجزیه است. خب میمونه گزینه 2 و 1. خب نگاه بکنید دقیقاً x4 منهای x2 به اضافه 1 گزینه 2 باشه اینم تو تجزیه هست، پس اینم رد میشه. پس فقط یک گزینه میمونه، اونم گزینه 1 که گزینه 1 تو عامل تجزیه وجود نداره. خب تا اینجا اوکیه؟ این مسئله هم که همه کامل متوجه شدین. اگر سوالی هست بفرمایین. پس همه اوکی متوجه شدن؟ خب این هم یک دیگه از حالتهای تجزیه. دقت بفرمایید قرار نیست تو تجزیه برای شما تو رشته انسانی دیگه سوالات فراتر از این بیاد. در حدی که شما بچه ها اتحاد یک جمله مشترک که یادتون دادم تجزیه بکنید، با اتحاد مزدوج، با اتحاد چاق و لاغر، با اتحاد دوچاق و حالتی هم که خدمتتون یاد دادم گفتم اگر چهار جمله‌ای بود جفت جفت جملات رو با هم بگید عامل فاکتور درست کنید و تجزیه رو کامل کنید. درسته؟ خب گزینه چند؟ گزینه دو رو توضیح بدیم. خب ببینید بچه‌ها الان نگاه کنید، من تو تجزیه‌ام x4 دارم، خب اینجا x4 دارم
منها x2 خب این منها x2 مثبت یکم که است. فقط میدونید تفاوت گزینه دو با عامل تجزیه ما چیه؟ جای جملات رو با هم عوض کرده. متوجه شدین؟ تعویض جای جملات که علامت تغییر نکنه هیچ اشکالی نداره. پس به همین خاطر گزینه دو هم رد میشه چون تو عامل های تجزیه هم خب قرار داشت. فقط یه عامل x4 منها 1 منها x2 تو هیچ کدوم از این سه تا تجزیه، سه تا عبارت که من تجزیه کردم وجود نداره. دوباره میگم اگر عاملی تو تجزیه باشه قرینش هم تو عامل تجزیه هست. خب این از بحث تجزیه. بیشتر از اینم بچه‌ها وقت خودتون تو تجزیه نذارید. تو همین پنج موردی که گفتم بلد باشید، تست کنکور رو میتونید کامل رد کنید. امسال تو تست کنکور بچه‌ها یه تجزیه اتحاد مزدوج فقط تو تست اومده بود که حالا تو حل یک معادله ازش استفاده می‌کردیم. یعنی این دیگه نکات فراتر از این نیستش. خب اینم که از این قسمت. بریم سراغ قسمت بعدی داد مطلب بچه‌ها. امروز میخوام مطلب بحث بعدی که براتون انجام بدم یه بحث خیلی جالب در مورد مثلث خیام هست. خب این جزء درس بحثایی که ممکنه تو کتاب نگاه کنید جزء بحثای پاورقی و خواندنی کتاب باشه، اما ازش چند سالی هست ازش تست میاد بچه ها. بحث مثلث خیام و حالا کاربردها و مسائلش. خب من بیشتر در حد اون کاربردهایی که هست این جلسه براتون بحث میکنم در مورد مثلث خیام و تستایی که تا الان تو کنکور اومده رو با هم دیگه کار میکنیم. خب همینطور که الان تو مثلث خیام میبینید بچه ها اعداد مثلث خیام ردیفاش اینجوری نوشته میشن. حالا به نام مثلث خیام هم هست، به نام مثلث نیوتن هم هست، خیام پاسکال هم حتی بهش میگن به اسمای دانشمندهای مختلف ریاضی بچه ها. این چند نفر این مثلث اسم گذاری شده. خب حالا چطوری هست بچه ها داستانش؟ اینطوریه که اعداد مثلث خیام پاسکال اینجوری هست که تو ردیف اول یک می‌نویسیم، تو ردیف دوم دو تا یک می‌ذاریم، برای ردیف سوم بچه ها با یک شروع می‌کنیم، جمع دو تا یک سطر بالا رو تو پایین میذاریم، یک و یک میشه دو، پس اینجا میذاریم دو و بعد انتها باز یک میشه. تو تمام سطرهای مثلث خیام اینطوری که با یک شروع میشه آخرش هم با یک ختم میشه. خب بریم سطر بعدی رو بسازیم. سطر بعدی باز با یک شروع میشه، جمع دو تا عدد بالا یک و دو اینجا نوشته میشه سه. باز نگاه کنید دو و یک که این ورن جمع میشه با هم میشه سه. یعنی در حقیقت بچه ها این دو و یک جمعشون میاد اینجا نوشته میشه و بعد باز با یک ختم میشه. به همین ترتیب میخوام بریم ردیف چهارم رو بسازیم. این ردیف چهارم اینطوریه که یک رو مینویسیم، بعد حالا یک با سه اینجا چهار میشه، هر دو تا کناری رو با هم جمع کنیم، سه و سه شیش میشه، سه و یک چهار و بعد یک. بریم ردیف بعدی رو باز بسازیم. خب باز با یک شروع میکنیم، یک و چهار بالا رو جمع میکنیم میشه پنج، چهار و شیش رو با هم جمع میکنیم میشه ده، شیش و چهار رو با هم جمع میکنیم میشه ده، چهار و یک پنج و بالاخره باز میرسیم به یک. به همین ترتیب میتونید سطرهای مثلث خیام پاسکال رو بنویسید. نگاه بکنید باز این ردیف یک با یک شروع میشه، بعد یک و پنج میشه شش، پنج و ده میشه پونزده، خب ده و ده میشه بیست و ده و پنج میشه پونزده، پنج و یک میشه شش و بعد یک. خب این همینطور میشه سطرهای مثلث خیام رو به همین ترتیب ادامه داد. خب این سطرها چه کارایی دارن؟ اولین کارایی که تو این سطرها مهمه اینه که هر ردیف از این سطرها ضرایب اصطلاحاً بست دو جمله‌ای هستن. یعنی چی؟ یعنی شما این بچه‌ها نگاه کنید، ما به این عبارت آی به اضافه ب به توان این میگیم بست دو جمله‌ای. حالا این یک بچه‌ها
دقیقاً یک و یک، یک دو یک ضرایب بست هستن تو ردیف های مختلف. چطور؟ مثلا این یک در حقیقت هست بچه ها، آ به اضافه ب به توان صفر. میدونید هر عبارت غیر صفری به توان صفر میشه یک. این بعدی چیه؟ همون آی به اضافه ب به توان یک. حالا چطور؟ ضرایب آی به اضافه ب به توان یک، نیا کنیم جمله اول یکه، این بعدی هم یکه، پس میشه یک یک. حالا ردیف سوم رو ببینید، این ور میمیسن براتون. آی به اضافه ب به توان دو، خب آی به اضافه ب به توان دو بستش رو بخوایم بنویسیم چی میشه؟ میشه آی به اضافه ب به توان دو، میشد آ دو، دو آ ب، ب دو. حالا دوستان نگاه کنن، دقیقا یک دو یک، که این یک دو یک رو اینجا نوشتیم. خب این پس مثلا الان اگر آی به اضافه به توان 3 رو بخوایم بنویسیم، ضریب جمله اولش 1، ضریب جمله دومش 3، ضریب جمله سومش 3 و بعد ضریب جمله چهارمش 1 هست بچه. خب چطوری این، چه استفاده دیگه از این مسئله میکنیم؟ حالا اینو من تو یک صفحه دیگه براتون خدمتتون میگم. خب این که خود پس ردیف های مثلث خیام چطوری ساخته میشدن رو بهتون گفتم، حالا کاربردش رو میخوام بگیم. خب ما تو اتحادا نهایتا تا ضرایب آی به اضافه به توان 3 رو بلدیم. حالا با این روش شما میتونید ضرایب آی به اضافه به توان 4، آی به اضافه به توان 5، آی به اضافه به توان 6 هم حتی حساب کنید. خب من تو یک صفحه دیگه میام چند تا مثال دیگه از این قسمت براتون میگم. دوستان ببینید، مثلا ما میخوایم همین آی به اضافه به توان مثلا 4 رو جملات یا ضرایبش رو بنویسیم. آی به اضافه به توان 4 اگر بلد، خب نخواهیم از این روش مثلث بریم، باید چیکار کنیم؟ آی به اضافه به توان 4 میسیم آی به اضافه به توان 2، اون برم میسیم آی به اضافه به توان 2، در هم ضرب کنیم. خب طول میکشه. چطور اینو بنویسیم؟ من الان یک روشی به شما میگم که خب یک روش فعلا برای اینجا استفاده کنید. روش دومو وقتی که توی انشالله کلاس 12 رو شروع کردیم رفتیم بحث فصل اول، یک بخشی هست به نام ترکیب، یه فرمولی به نام ترکیب رو به شما یاد دادیم. خیلی راحت با اون فرمول میتونیم تست این مسئله رو خیلی راحت تر حل کنیم. حالا فعلا پس با متدی کار میکنیم که تا اینجا کار کردیم. خب هدف چیه بچه؟ اصلا بهتون میگم تو تست کنکور چی میتونه از این بده. مثلا بگی آقا در بست آی به اضافه به توان 4 جمله پنجم چه شکلیه، یا ضریب جمله پنجم چه شکلیه، ضریب جمله سوم چه شکلیه، خود جمله سوم چه شکلیه. اولا یادتون باشه در آی به اضافه به توان n، اولین نکته که باید بدونید، بدونید که این بست همیشه از توان nشه که بیشتر جمله داره. یعنی آی به اضافه به توان n همیشه n به اضافه یک جمله داره. پس آی به اضافه به توان 4 چند تا جمله داره؟ 5 تا جمله. آی به اضافه به توان 3 چند تا جمله داره؟ 4 تا جمله. خب حالا آی به اضافه به توان 4 رو میخوایم جمله مثلا 3، پس الان اگه آی به اضافه به توان 4 5 تا جمله داشته باشه، مثلا میخوام ببینیم جمله سومش چه شکلیه، یا ضریب جمله سومش چه شکلیه. مثلث خیام به شما کمک میکنه با فرضی که این آ باشه و ب باشه، خودشون ضریبی نداشته باشن، بتونید ضرایب اولیه‌اش رو به دست بیارید. خب چطور این کار رو انجام بدیم؟ خب اجازه بدید من این قسمت خب قرار شد آی به اضافه به توان 4 رو همه جملاتشو بنویسیم. خب مثلث خیام پاسکال رو سریع میایم می‌نویسیم، ایدهش هم که شما یاد گرفتید بچه، درسته؟ خب این ایدهش چطوریه؟ یک بود، بعد دو تا یک بود، بعد یک می‌نوشتیم، بعد جمع این دو تا رو می‌نوشتیم پایین و بعد یک، بعدی میشد یک سه سه یک، و برای حالا آی به اضافه به توان 4 میشه 1 4، میشه 6 4 1. پس الان ضرایب این بسته آی به اضافه به توان 4 یک اف جمله اولشه که جمله دومش 4، بعد 6، بعد 4، بعد 1. خب حالا خود جملات رو چطور بنویسیم بچه؟ خب برای نوشتن جمله اول یه ایده فعلا بهتون گفتم، بدون استفاده از فرمول ترکیب بهتون یاد میدم، حالا بعد انشالله با فرمول ترکیب میتونید راحت تر بنویسید.
جمله اول خب آ رو بنویسید به توان بیشترین توانتون، این الان انتون چنده؟ 4. آ رو به توان 4 بنویسید. با چه ضریبی؟ با ضریب 1. این جمله اولتون. میخواین جمله دومو دوستان بنویسید چیکار کنید؟ خوب دقت کنید، میخواین جمله دومو بسازید. از این آ از توانش یکی کم کنید، به جاش جمله دومو ضرب کنید، میشه ب. با چه ضریبی؟ با ضریبی که از مثلث خام گرفتید، 4. پس الان جمله دوم این اتحاد، این بست، میشه 4 آسه. از اینجا به بعد چیکار کنیم بچه ها؟ به اضافه جمله سوم رو میخوایم ببینیم، ضریبش رو از این مثلث بگید، میشه ضریبش چند؟ 6. خب حالا برای که خود جمله رو بنویسید، از این توان یکی کم کنید از آ، میشه 2. یه توان به ب اضافه کنید، میشه ب 2. بریم جمله 4 رو بسازیم، ضریبش میشه چند؟ 4. خب از آ یکی کم کنید، میشه آ، به ب یکی اضافه کنید، میشه 3. و میریم سراغ جمله آخر، به اضافه ضریبش که میشه 1 و آ یه توان کم کنیم دیگه، آ از بین میره، به میشه یک توان بیشتر، میشه به توان 4. جملات این بسر به راحتی نوشته شد. خب اگر اون فرمول ترکیب و انشاءالله تو سال 12 هم که برسیم اون قسمت رو تدریس کنیم به شما بگیم، شما خیلی راحت میتونید اینا رو حتی بدون این مدل، بدون استفاده از مثلث خیام بنویسید و حتی خود جملاتو. خب حالا یه بحثی هست اینجا دوستان، ببینید مثلا الان توی تست کنکور به شما بگن تو بست آی به اضافه به توان 4 ضریب جمله چهارم چیه؟ خب میشه 4. بگن خود جملهشو بگین، میشه 4 آبسه. اما چطور بدون این همه که بیایم همه این جملات رو بنویسیم سریع تشخیص بدیم جملهش میشه 4 آبسه؟ میخوام جواب این سوالو بهتون بگیم. خب ببینید تکنیکی که بهتون میگم خوب تو ذهنتون داشته باشین. دوستان ببینید مثلا بهش از شما بپرسن جمله 4 درسته، این آیه به اضافه به توان 4 رو پیدا کنید. خب یه روش این بود که از این مثلث استفاده کنید، با این تکنیک گفتم برید همه جملات رو بنویسید تا برسید به جمله 4. اما میتونید بدون نوشتن همه اینا جمله 4 رو تشخیص بدید. خب یه نکته یادتون باشه، همیشه نگاه کنید الان جمله 4 رو میخواین جمله دومتون بیه، توانش چنده؟ 3. یعنی هر جمله بخواین توان بتون، خوب دقت کنید، توان بتون، البته به شرطی که تو خود بستی 1 باشه، توان بتون از شماره جمله که میخوان یکی کمتره. جمله 4 میخوان، این 3 میشه. نکنین الان جمله سوم این توانش 2ه، این جمله دوم توانش 1. پس همیشه به جمله دوم به شرطی که توانش تو بست 1 باشه، درسته، از توان شماره جمله که میخوان، از اون جمله که میخوان حساب کنید، یکی کمتره. خب پس بنابراین میام چیکار میکنم؟ جمله چهارمو میخوام سری اول از این مصرف، فعلا این بچه میگم بهتون ما اون فرمول اصلی رو نمیتونیم بگیم چون فرمول ترکیب هنوز درس ندادیم. فعلا پس تا گفتن جمله چهارم این بست رو بنویسید، مثلث خیام رو می‌نویسیم، ضریبش رو پیدا میکنیم، ضریب جمله چهارم میشه 1 4 6 4 میشه، یه 4 میذاریم. حالا دوستان دقت کنن، حالا جمله دومتون چیه؟ بی. جمله اولتون چیه؟ آس. اینو بنویسید. توانا اینا رو چی بنویسید؟ خب جمله چهارم گفته توان به هم که 1، از 4 یکی کم کنید میشه 3. پس توان به میشه 3. میمونه توان آ رو چی بنویسم؟ باید جمع این توانهای آ و به دقیقا بشه انتون. خب جمع 3 با چی جمع بشه؟ میشه 4 1. پس آ 1. ببینید دقیقا هم همین به دست اومد، چو 4 آ به 3. یه مثال دیگه حل کنیم، همینجا به ما بگن آقا جمله مثلا دوم شو پیدا کنید. خوب نگاه کنید، جمله دوم، جمله سوم شو پیدا کنید، چطور نشون بدیم میشه 6 تا آ به 2؟ خب میایم این بست رو مثلث خیام رو می‌نویسیم، ضریب جمله سوم که 6ه، 6 رو می‌نویسیم.
این شد 6. خب آ و ب رو به عنوان نماد جمله اول و دوم میذاریم، تواناشو میخوایم، درسته؟ خب مگه جمله سومو نخواستم؟ گفتم به شرطی که توان جمله دوم 1 باشه، شماره جمله‌ای که میخوان یکی کم کنید میشه توان جمله دومتون. جمله سوم میخوان یکی ازش کم کنید میشه 2. خب میمونه توان آ چرا شده 2؟ مگه جمع این دوتا توان، جمع توانای این دوتا متغیر نباید بشه این 4ه، جمع این دوتا باید بشه 4، پس این چنده؟ 2. دقیقا نکنید همون 6A2B2 به دست اومد. بریم یکم مثالو باز سخت‌ترش کنیم. خب تا اینجا دوستان چیز سوالی دارن بفرمایند، اگر جایی مشکل هست، وگرنه من برم سوالو حرفه‌ای ترش کنم، بعد بریم تست کنکور 99 که ازش تست اومده ببینیم چی بوده و 98 رو با عمل کنیم. خب تا اینجا سوالی هست؟ توان جمله سوم، نکنید جمله سوم برای بی رو میخواین، ببینید همیشه بی توانش به شرط توان خودش 1 باشه، خب همیشه از شماره جمله که از شما خواستن یکی توان کمتره. این گفته جمله سوم، پس توان جمله دوم میشه یکی کمتر میشه 2. متوجه شدین؟ حالا مثال بیشتر میزنم برای که بهتر متوجه بشین. خب بیایم صفحه بعد دوستان. خب ببینید مثلا سوال امتحان چی از شما میپرسن، میگن در بست 2A به اضافه 3B به توان مثلا 5، درسته؟ جمله پنجم چی میشه یا ضریب جمله پنجم چی میشه؟ مثلا من دفعه اول میگم آقا جمله مثلا 4 رو چی میشه، جمله چهارم چه شکلیه، درسته؟ خب من نمیام همه جملات بستو بنویسم، اول سری فعلا دارم بهتون میگم بچه ها فعلا مثلث خیامو باید بکشیم برای اینجا، ولی انشالله بعد تو بحث 12 فرمول از ترکیب میگیم که نیاز به این نوشتن نباشه. خب ببینید دوستان سری من باید تا ردیف چندم برم؟ تا ردیف پنجم باید بنویسم. 1 1 1 1 2 1، درسته؟ من یک بار دیگه اینو بنویسم، این صفحهش به هم خورد بچه‌ها. نه درست شد. 1 1 1 1 2 1 1 3 3 1 1 4 6 4 1، ببخشید من در تا ردیف پنجم باید برم، 1 5، حضورتون عرض کنم 10 10 5 و 1. خب دوستان اینو ببینن، پس من الان جمله چهارم رو میخوام، 1 2 3 4، خب درسته؟ ضریبش چند میشه؟ میشه 10. خب دقت کنید، عجله نکنید اگه گفتن ضریب سریع بنویسین ضریبش 10، نه، این چون خود جملات با ضریب داره، ضریب جملتون خود 10 نیست، باز در این ضرایب اینا حتما ضرب میشه. خب پس اول ضریب اولیه رو بنویسین، ضریب اولیه تو جمله چهارم چنده بچه‌ها؟ 10. بعد جمله اولتون رو بنویسید که 2A هست، در پرانتز جمله دوم که 3B هست. خب اول بیاین توان جمله دوم رو مشخص کنیم. نکته تستی ما چی بود؟ میگفتیم اگر توان جمله دوم 1 باشه، خب این 1 توانش. همیشه توان جمله دوم از شماره جمله‌ای که می‌خوایم به دست بیاریم یکی کمتره. جمله چهارم مگه نگفته؟ پس الان توان 3B چند میشه؟ یکی از 4 کم کنید میشه 3. خب حالا توان جمله 2A رو میخواین، باید جمع توان 2A و 3B بشه n‌تون، چون n‌تون 5، 3 باید بشه با چی جمع بشه؟ با 2. پس این توان 2A هم
دو هست. خب حالا این جمله چهارم به دست اومد بچه‌ها. خب یکم مرتبش کنی. دو آ به توان دو میشه چهار آ دو، سه به توان سه، سه به توان سه میشه 27. پس این یک ضریبش دهه، یه ضریبش دو به توان دو چهار هست، چهار آ دو ضرب در سه به توان سه 27 به سه بچه. خب الان پس خب چهار ضرب در 27 کنید. خب چهار هفتا 28 تا، چهار دو تا 8 تا و دو تا 108 میشه، ضرب در 10 کنید میشه 1080 آ دو به سه. خب حالا چه چیزی تو این نکته یاد گرفتیم؟ یک، اگر تو همین تست میگفتن که آقا ضریب جمله چهارم، مینوشتیم 1080، درسته؟ اگر حضورتون عرض کنم میگفتن خود جمله رو بگیم، میگیم 1080 تا آ دو به سه. حالا سوالاتونو بپرسین. خب من ببینید بچه‌ها چی کار کردم. من جمله چهارم رو میخواستم، نیومدم همه جملات بست رو بنویسم. برای جمله چهارم خب میام ردیف پنجم مثلث و خیام رو مینویسم. ردیف پنجم جمله چهار ضریب عدد شماره، یعنی ضریب شماره چهارمش رو میگیرم، یک دو سه چهار میشه ده، این ده رو مینویسم. خب حالا جملات دعا و سبه که دعا میشه جمله اولم، سبه میشه جمله دومم میذارم. حالا میونه توانای اینها، من توان جمله دومو میتونم تشخیص بدم. توان جمله دوم اگر خودش توانش یک باشه، الان نگاه کنید این یک، میام میگم چیکار کنید، چون جمله چهارم گفته یکی کم کنید از این جمله چهارم میشه سه. همیشه توان جمله دوم اگه توان خودش یک باشه از شماره جمله کی میخوان یکی کمتره، خب از چهاری کم میکنم میشه سه، درسته؟ حالا باید جمع توانای این دوتا جمله دعا و سبه بشه N. خب این که سه باشه پس باید توان دعا دو باشه. بعد چیکار میکنم؟ بعد میام خب این ضرایب رو استخراج میکنم، ده خودش دو به توان دو چار میذارم، چار آدم میشه، سه به توان سه 27 به سه میشه، 27 ضرب در چار ضرب در ده میکنم میشه 1080، میشه 1080 تا آدو به سه. این میشه جمله چندم من؟ میشه جمله چهارم من. این بست دعا به اضافه سبه به توان پنج کلن چند تا جمله داره؟ پنجی که بهش اضافه کنید همیشه 6 تا جمله. من جمله چهارم رو به دست آوردم. حالا یا تو کنکور دقیقا میگن ضریبش رو پیدا کن یا میگن جملهش رو پیدا کن، حتی مدلی دیگه هم میتونن تست بدن، یه جمله به شما بدن بگن ضریبش رو پیدا کن که الان بهتون میگم. خب این الان اوکی شد، همه متوجه شدن؟ خوب این امروز این بحث رو خوب گوش بدید، یاد بگیرید، چون خیلی بحث حرفه‌ایه، حتما باید بچه‌ها این نکاتی که میگم رو تو تست راحت حل یاد بگیرید تا برین تستاشو حل کنید. تا اینجا اوکیه؟ خانم رحیمی متوجه شد این سوالی که داشتین؟ خب آره، از من میپرسید اگر آ و ب توان داشته باشه چیکار کنیم، اونم بهتون توضیح میدم. الان توانی یک باشه همه اوکی متوجه شدن چطوری حل شد؟ قدم به قدم بریم که تستا رو همه مدلش رو حل کرده باشیم و شما یاد بگیرید. خب تا اینجا اگر این مدل رو یاد گرفتید تا برم سراغ بعدی. آره این اوکی نشده هنوز؟ خب بریم سراغ بچه ها. من مدل دیگه بگم بعد تواندارشو بگم. خب این سفر رو ببندیم. باز همین دعا به اضافه سبه به توان پنج تو ذهنتون باشه. ببینید باز این دفعه سوال رو اینجور می‌نویسم، می‌نویسم در بست دو آ به اضافه سه ب به توان پنج، مدل دیگه سوال رو میگم، میگن ضریب جمله
آ سه به دو کدام هست؟ ببینید یه تیپی دیگه از تست ها، نمیگه جمله چندم بچه ها، خود جمله رو میده، ضریبش رو میخواد. اینه چطوری حل کنیم؟ آ سه به دو. خب دوباره یادتون باشه همیشه باید اون فعلا، گفتم تا فرمول ترکیب رو میگم، اون ضرایب مثلث رو، مثلث خیام و اعدادش رو بنویسیم. خب بیاییم بنویسیم چی بود؟ یک بود، باز دو تا یک، یک دو یک، یک سه، سه یک، به همین ترتیب یک چهار شیش، چهار یک، یک پنج، ده، ده پنج، یک بچه. خب من اول باید بفهمم این جمله جمله چندم منه. از کجا بفهمم آسه به دو جمله چندم؟ باز دوباره به همون تکنیک برمیگرد، چون توان جمله دوممون یکه، این توان به هرچه هست یکی بهش اگر اضافه کنیم معلوم میشه جمله چندمه. همینطور که میگیم توان جمله دوم وقتی یکه، یکی از شماره جمله کمتره، بالعکسش هم هست، وقتی توان جمله دوم داشته باشیم یه واحد بهش اضافه میکنیم، جمله مورد نظر به دست میاد که شمارش چنده. خب پس الان که چون توانش دویه بچه ها، جمله چندم میشه؟ جمله سوم میشه، درسته؟ پس یعنی الان من فهمیدم جمله‌ای که میخوام پیدا کنیم آسه به دو جمله چندمه؟ دو سومه، ببخشید، جمله سومه. چرا آسه به دو جمله سومه؟ چون توان به دویه، توان خودشم تو بست یک. اینو قبول دارید همه؟ پس الان جمله چندم رو باید پیدا کنم، جمله سوم. قبوله؟ خب جمله سوم بیایم اول ضریبش که از بس از مثلث خیام میگیره رو بنویسیم. یک دو سه چیه بچه ها؟ ده. پس یه ده تا الان داریم. خب حالا میریم جملات رو میمیسیم. یکی چیه بچه ها؟ جمله اول دعا هست، جمله دومم سبه هست. خب چون جمله سومه این میشه چند؟ یکی کم میشه، میشه دو. پس این دعا میشه چند؟ توانش میشه سه. حالا پس جمله سوم به دست اومد، این شکلی میشه. ده، دو به توان سه هشته، سه به توان دو هم نهه، میشه ده ضرب در هشته ضرب در نهه. اینم که آسه و اینم که به دوی دوستان. خب حالا چی میشه؟ ده هشتا هشتا میشه هشتاد، هشتاد ضرب در نو میشه هفتصد و بیستا آ سه به دو. پس الان ضریب آسه به دو، جمله آسه به دو چند میشه؟ میشه هفتصد و بیست. خب همه این هم متوجه شدین؟ این یه مدل دیگه. ولی تو تمام این مثالایی که نوشتم خوب دقت کنید، خوب دقت کنید، تو تمام این مثالایی که نوشتم حضورتون عرض کنم که توان جمله دوم چنده؟ یک است. مثالای بعدی یکم سخت‌ترش میکنیم، توان جمله دوم اولو غیر یک میذاریم. اینو فقط تا اینجا اعلام بکنید که اوکی متوجه شدید یا خیر، تا برم قسمت. بسیار خوب. پس ما تا الان فهمیدیم که اگر بگن جمله چندم چطور به دست بیاریم، اگه خود جمله رو بدن از کجا بفهمیم جمله شماره چند بود. اما اگه توانتون بچه ها غیر یک باشه، جمله مخصوصا دومتون، چون شما رو جمله دوم سریع میان میفهمید که جملتون چه شمارش چه جمله ای هست، خب اینجا چی کار بکنیم؟ این مثال رو من میبندم، میرم سراغ یک مثال دیگه. خب ببینید سوال اینجوری مطرح میسم که در بسته آیه، حالا آ گذاشتیم، همه این آیه توش آ هست، هر چیزی میتونه باشه بچه ها، مثلا دو آ به اضافه به دو
به توان مثلا 4. درسته؟ جمله سوم را مشخص کنید. جمله سوم چی هست؟ خب خوب دقت کنید. باز ما باید اون مثلث خیام رو باز دوباره داشته باشیم کنار. 1 1 1 1 2 1 1 3 3 1 1 4 6 4 1. خب ضریب اولیش که از مثلث خیام میگیره چون جمله سوم میخواد نگاه کنی 1 4 6 میشه، پس ضریبش میشه 6. ضریب اولیش البته. خب یه 6 رو میذاریم. خب جمله اولتون چیه؟ دعا هست. جمله دومتون چیه بچه ها؟ بدو هست. بتوان. خب حالا بچه ها خوب دقت کنید، دقت کنید دوستان. شما میخواید جمله چندم رو به دست بیاری؟ جمله سوم رو میخوایی به دست بیاری. خب برای به دست آوردن جمله سوم چی کار باید بکنی؟ خب من اگر توان به 1 بود، خب میگفتم یکی از این کم کن بذار 2، اما این خودش توان داره. خب چی کار بکنیم؟ بذارید من دفعه اول تمام جملات این بست رو براتون بنویسم تا رازش مشخص بشه. این من پاک کنم و همه جملات رو بنویسیم. خب اگه بخوایم همه جملات رو بنویسیم، اول اینجا 1 میذاریم، بعد این دعا جمله اول رو به توان چند میرسونیم بچه ها؟ 4. بعد به اضافه ضریب جمله دوم 4، 4 رو می‌نویسیم، دعا به توان 4 رو می‌ذاریم توان 3، جمله دوم رو وارد می‌کنیم که میشه چی؟ بهتو. بعد جمله سوم رو بیان بنویسیم میشه 6. جمله اول دعا هست به توان این دفعه 3 میشه 2. به 2 به توان چند میشه؟ این توانش 1 دیگه، این دفعه میشه 2. یعنی الان جمله سوم شما میشه این 6 در 2 به توان 2 به 2 به توان 2. به اضافه بعدی باز 4 هست، دعا یه توان دیگه ازش کم میشه میشه 2، به 2 یه توان بهش اضافه میشه میشه 3. و بالاخره آخرین جمله 1 هست، دعا دیگه از بین میره و به جاش به 2 میشه به توان چند؟ 3 میشه چند؟ 4. خب چه چیزی یاد گرفتیم تو اینجا که این توانه هیچ تأثیری تو نکته ما نداره به شرطی که جمله رو خودش شمارش رو به من بده. شماره گفته 3، پس میتونستم با همین تکنیک این گوشه میمیسم براتون بچه ها. خب قرار شد 6 بذارم، بعد دعا میذارم به توانه، به 2 به توانه، چون این جمله گفته 3 از توانی که کم میکنم میشه 2، اینو میذارم 2. حالا این 2 باید با چی جمع بشه؟ بشه 4 بچه ها با 2. و دقیقا نها کنید، دقیقا 6 تا دعا به توان 2 به 2 به توان 2 دقیقا همین اینجا به دست اومد. خب پس اگر خود جمله رو بده با نکته قبلی خیلی فرق نکرد، یعنی بازم میشه با همون تکنیک به دست اومد. اما اگه بالعکس جمله رو نده، شماره جمله رو به شما نده، خود جمله رو مثلا بگه آقا آدو به 4، درسته؟ ضریبشو پیدا کنید، اینجا نکته فرق میکنه. پس دوباره میگم، پس وقتی این دوتا توان داشته باشن، حالا چه جمله اول چه جمله دوم، اگه بگه مثلا جمله سوم چهارم پنجم به دست بیارید، شما هر کدوم از اون جملات رو مینویسید بیسشو، مثلا دعا خودش به دو خودش، توانشو یکی کم میکنید میذارید توان جمله دوم، و بعد جمع این دوتا توان باید باز بشه مثلا همون انتون که اینجا 4. اما اگه بالعکس داستان ببینید، الان این آدو به 4ه، اگه به شما بگه ضریب آدو به 4 رو پیدا کنید چی کار باید بکنید؟ ضریب آدو به 4 رو باید پیدا کنید. از کجا بفهمید جمله چندم رو میخواد از شما؟ این نکته داستانه. خب اینا هم یادداشت کنید، یا عکس میخواین بگیرین ازش عکس بگیرین تا من برم سراغ اون حالت رو خدمتتون بگم. یعنی ضریب
A2B4 رو با هم به دست بیاریم. خب خب من پس سوالمو اینطوری مطرح میکنم، تو بست بچه ها دو آ به اضافه به دو به توان چار جمله رو نمیدم، میگم ضریب جمله آ دو به چار چه شکلیه، ضریب جمله آ دو به چهار چه شکلی هست بچه. خب برای این کار بچه ها این تکنیک رو بکار میدم، من این قسمت ها رو پاک کنم اضافاتشو. خب سوال اینجوری می‌نویسم، خوب دقت کنید، ضریب جمله آ دو به چهار را بیابید، یعنی به شما شماره جمله رو نده. شما از کجا بفهمید شماره جمله چیه بچه ها؟ خوب دقت کنید بحث رو. خب برای که شما ضریب آ دو به چهار رو به دست بیارید داستان اینه، شما میایین اول باید خب شماره جمله رو بفهمید. شماره جمله فهمیدنش چیه؟ توان الان جمله دوم شما چنده؟ چهاره. این چهار رو لطفاً بر توان اولیش که دویه تقسیم کنید. چهار رو پس میایین تقسیم بر دو میکنید میشه دو. حالا به این دو یکی اضافه کنید میشه چند؟ سه. پس شما جمله سوم رو میخواید. تمام. پس توانی که هست رو بر توان اولیه و جمله دوم تقسیم کنید، یکی بهش اضافه کنید میشه جملتون جمله چندومه. جمله چندومه، جمله سوم هستش. خب حالا که جمله سوم هست ببینید چه اتفاقی میفته. میایین اینجا میایین میگید که خب جمله سوم میخوام ضریب 6 جمله اول دو آ رو می‌نویسید، جمله دوم به دو رو می‌نویسید، درسته؟ خب حالا برای توانش خب 4 تقسیم بر 2 2 بوده دیگه، این دو با چی جمع بشه بشه 4؟ این دو 2، درسته؟ خب پس الان ضریب به دست اومد 6، 2 به توان 2 4، آ دو به چهار. پس الان ضریبتون چند میشه؟ میشه 24. پس ضریب جملتون ضریبش 24 هستش. اینم وقتی که توان داشته باشه. متوجه شدید این هم؟ خب یه استراتی بفرمایید. و الان شرکت کننده نیست، میخوان کلاس رو کنسل کنم. آره دیگه چون الان کسی هم نیست، خودمون علکی دیگه وقتمون نذاریم دیگه. قطع الان؟ الان قطعه؟ بسیار. خب ما همینجا بست رو تو بست میاریم تو دو تا تست دیگه تمومش میکنیم. بیاریم تو تست ها بعد ببینید. چند تا مثال اینجا داریم با هم حل کنیم. مثال اول
اینا هر کدومش هم تست کنکور بوده که اومده. میگه در بست x به اضافه 2y به توان 6 ضریب جمله 4 رو بکید. خب دیگه نیا کنید، این 6 گفته، ما باید تا ردیف هفتم بنویسیم دیگه، درسته؟ خب یعنی الان اگه بخوام ردیف هفتم مثلث خیام پاسکال رو یه نگاه بندازیم که ضریب جمله 4 شد، دیگه من نمی‌نویسم براتون، اینجا این بست خودشو میارم. خب من اگر بخوام ضریب جمله چهارم شو به دست بیارم، 1 6 15 20، پس الان تا الان چنده؟ یه 20 از اینجا دارم. برمیگردم، خب این 20، خب جمله چهارم میخواد توان جمله دوم، یک x می‌نویسم بچه‌ها، 1 2 y. خب ضریب جمله چهارم میخواد یکی ازش کم میکنیم میشه 3. جمله دوم هم توانش یکه، پس توان جمله دوم میشه 3. 3 باید با چی جمع بشه؟ بشه 6، پس اینم میشه چند؟ 3. خب حالا همه چی آماده است. این 20 x 3 2y به توان 3 هم که میشه چی؟ میشه 8y 3. خب جواب چی میشه؟ میشه 160 x 3 y 3. خب ضریب جمله چهارم چند شد؟ 160. پاسخ گزینه چنده؟ 3 هستش. این از تست اول. سوالی هست تا اینجا؟ خب تو تستای کنکور سال 98-99 توان جمله دوم بچه همه 1 بود، یعنی در این حدی که الان براتون تست قبلی رو کردم سخت نبود، ولی ما اون مدلش هم گفتیم که دیگه شما خیالتون راحت باشه. خب سوالی نیست تا اینجا؟ بریم سراغ یه تست دیگه با هم حل کنیم، آخرین تست امروز باشه تا انشالله حالا با ادامه کار رو داشته باشیم. خب البته این حلی که الان توی جزوه میبینید با استفاده از اون فرمول کتاب 12 هست، ولی من میخوام بدون اون حل کنم. گفته در بست A2 به اضافه 4B به توان 3 ضریب A4B چی میشه؟ تو بست A2 به علاوه 4B به توان 3 ضریب A4B چی میشه؟ خب سریع چک میکنیم، توان جمله دوممون 1، پس خوشبختانه ضریب A4B میگه این توان 1 که اینجا هست یکی بهش اضافه کنیم شماره جمله به دست میاد. خب پس جمله چندم میشه؟ انگار جمله دوم میخواد. خب در بست آی به اضافه به توان 3 اگر شما مثلث خیام پاسکالش رو تشکیل بدید، ردیفاشو بنویسید، میشه 1 2 1 1 3 3 1. خب حالا اگه به جمله دوم برسیم، جمله دوم ضریب اولیش چنده؟ 3 میشه. 3 تا. خب جمله اول A2 به توان A2 و 4B. خب ضریب جمله دوم میگه توان جمله دوم میشه 1. خب 1 با چی جمع بشه؟ بشه 3، این 2 میشه. پس بنابراین میشه 3A4 در 4B که جواب میشه 12 تا A4B، پس ضریبش میشه 12. خب امیدوارم از کلاس امروز هم استفاده کرده باشین. من از خدمتتون خداحافظی میکنم. وقتتون بخیر. خدا نگهدار.